جناب فرمانروا، این وظیفه را به من بسپارید و مرا به خزانه‌داری و اداره امور کشاورزی مصر منصوب کنید، چون من هم دارایی و غله مردم را خوب میتوانم حفظ کنم و هم میتوانم تدابیری سنجیده در اداره مملکت بیندیشم. بله، چه کسی بهتر از شما. من اطمینان دارم که شما از عهده این هم برمی‌آیید. از امروز من شما را به عنوان ریاست خزانه‌داری و اداره امور کشاورزی مصر منصوب می‌کنم و به همه اعلام می‌کنم که جناب یوزارسیف از امروز مشاور اعظم فرمانروای مصر خواهد بود.